سلام و درود همراهان عزیز، امیدوارم در روزهای بهاری خوش و خرم و خوشحال باشد. این روز خواستم در یک موضوع بسیار جالب که افراد موفق تعطیل را چگونه میگذرانند با شما صحبت کنیم. خوب بهار کم کم در حال رفتن است و صدای پای تابستان می آید. در این فصلها خیلی ها رخصتی مهنتی گرفتند که به مسافرت روند و به خانواده‌شان روزهای خوش گذرانند یا فقط استراحت کنند و برای یک سال جدید و خوب آماده شوند. افراد موفق برای تعطیلاتشان هم برنامه ریزی دارند و قدر تمام لحظه هایشان را می دانند. پس بیایید با هم این نوار را ببینیم تا یاد بگیریم که در برنامه ریزی برای تعطیلات روزهای استراحتی چه نکته های را باید مد نظر قرار دهیم. مایل کری نویسنده کتاب مشهوری برتری منیش که سخنرانی های بین المللی زیاد در زمینه کسب و کار دارد میگوید افراد موفق اهمیت تعطیلات را میدانند و در تعطیلات به کارهای مورد علاقهشان میرسند و انرژیشان را دوباره بازیابی میکنند. لین تیلر نویسنده کتاب مشهوری چطور رفتارهای بچگانی مدیرتان را مدیریت کنید و به کارتان رونق بدهید میگوید افراد موفق روزهای آخر را خیلی سخت کار میکنند تا بتوانند از وقتهای فراغتشان به بهترین شکل ممکن استفاده کنند. آنها دوری همه مشغولیت‌های کاریشان را که باعث خراب شدن تعطیلات عزیزانشان میشود خط میکشند. خوب تیلور در دوام صحبتش اضافه میکند که افراد موفق میدانند که آمیخته شدن تعطیلات و کارشان فقط باعث گل خوردن خودشان میشود. خوب افراد موفق از قبل کارهایشان را انجام میدهند و برای تعطیلاتشان برنامه ریزی میکنند تا تعطیلاتشان به فشارهای کاری بیهوده صرف نشود. تیلور میگوید تعطیلات طولانی با تعطیلات عادی فرق دارند چون میدانید که به اندازه کافی وقت دارید که چند روز استراحت کنید، با آدمهای مهم زندگیتان سر بزنید، رفت و آمد کنید و با آنها تماس بگیرید و کارهایتان را انجام بدهید. خوب زمانهای از دست رفته هیچ وقت ما میدانیم که بر نمیگردند. باید طور از وقتتان استفاده کنید که به هدفهای کوتاه مدت و دراز مدتتان کمک کنند. اینجا ما میخوایم در این نوار برای شما 14 نکته بسیار جالب و ضروری را پیشکش کنیم تا اینکه شما در روزهای تعطیل خوب از آنها استفاده کنید. یکم برنامه عزیزان این است که تعطیلات را برنامه ریزی کنید، یعنی روزهای استراحت را برنامه ریزی کنید. کری میگوید خیلی از افراد موفق برای تعطیلاتشان هم به خوبی برنامه ریزی میکنند تا مشکل پیش نیاید و به سراغ کار نروند. خیلی وقتها برای مسافرتشان مهمانخانه یا چپته هواپیمایی را بند میکنند و حتی برای خرید یا وقت گذرانیدن و استراحت با فرزندانشان هم برنامه ریزی دارند. تیلر هم میگوید این نوع افراد خیلی منظم هستند و برای یک تعطیل طولانی برنامه منظم دارند، اما برنامه‌هایشان آنقدر سنجیده شده است که بتوانند از پس کارهای ضروری و درمانی که ممکن است پیش بیاید هم به آسانی آن را سپری نمایند. دوم این است که خوب کار کنید. کری میگوید افراد موفق قبل از شروع تعطیلات کارهایشان را با پررگی انجام میدهند تا هنگام تعطیلات ذهن آزادتری داشته باشند. این بسیار مهم است تا بتوانند استراحت کنند و از وقتهای فراغتشان لذت برند. پس قبل از رخصتی کارهایتان را پررگی انجام دهید، با همکارهایتان خداحافظی کنید، محل کارتان را تازه کنید، اگر کاری ضروری باقی مانده است حتما آن را انجام بدهید و یک برنامه دقیق و واضح و روشن را برای
کارتان بعد از تمام شدن تعطیلات بچینید تا در تعطیلات خیالتان از بابت کار راحت باشد تا بتوانید به خوبی از طبیعت استفاده کنید. سوم، برای استفاده از تلفن همراه وقت گذارید. افراد موفق برای زمان استفاده از تلفن همراه و عملهایشان محدودیت میگذارند که خودشان و همکارانشان آگاه به عادتهای آنها هستند. پس همه میدانند که اگر کار ضروری داشته باشند چه زمان باید تماس بگیرند. کری معتقد است این کار به همکارانتان نشان می‌دهد که هر کس نیاز دارد مدت به تعطیلات واقعی برود و کاملا استراحت کند. پس اگر کسی کاری داشته باشد باید صبر کند. با اینکه کارمندان این موضوع را می‌دانند، اما گاهی باید از زبان کارفرمایشان نیز بشنوند تا بتوانند در تعطیلات به خوبی استراحت کنند. چهارم، تکنولوژی یعنی اسباب‌های تکنولوژی را کنار گذارید. افراد موفق نه تنها برای خودشان قانون میگذارند، یعنی محدودیت‌ها جاری میکنند، بلکه واقعاً دوری موبیل و نوتبوکشان را خط میکشند. روزهای زیبای بهار را با نشستن به صفحه نمایش خراب نمیکنند. تا آنجا که امکان دارد از واسطه‌های الکترونی دوری کنید. این کار به شما کمک میکند بهتر بخوابید و ذهنتان را آزاد نگاه دارید. و پنجم، خیلی کم کار کنید. اگر بخواهید با خانواده به مسافرت بروید، خوراکپزی کنید و به دیدنی های منزلتان بروید. حتی تعطیلات هم خیلی آرام نیست و احتمالاً باید خیلی پر جنب و جوش باشید، اما با این حال خیلی ها قدر این فرصت ها را هم میدانند و واقعاً استراحت میکنند. تیلور میگوید چون تجارت به سرعت خیلی زیاد پیش می رود، خیلی از مردم مجبور هستند که برنامه ریزی فشرده داشته باشند. خب و اینها مجبورند تمام طول هفته را کار کنند، جلسه داشته باشند و استرس زیادی را تجربه کنند. به همین خاطر اگر برای یک روز برنامه خاصی نداشته باشند، احتمالاً احساس خوب و خوشایند خواهند داشت. ششم، با دوستان و خانواده وقت بگذارید. یعنی این را میگویند تعطیلات خانواده و دوستان. شاید در طول هفته سرتان خیلی بند باشد و وقتی کافی برای عزیزانتان نداشته باشید و نتوانید آنطور که باید به آنها توجه کنید، اما تعطیلات زمان خوب است و به شما این فرصت را میدهد که با دوستان و خانواده هایتان دور هم جمع شوید، خوش بگذرانید و به آنها ثابت کنید که چقدر دوستشان می‌دارید. هفتم، در کارهای خیریه شرکت کنید. خیلی ها در برنامه ریزی برای تعطیلات کارهای داوطلبانه را هم می‌گذرانند. از وقت آزادشان برای کمک به دیگران استفاده می‌کنند و کارهای خیرخواهانه انجام می‌دهند. می‌توانید به بهزیستی یا خانه سالخورده ها سر بزنید یا در مراسم‌های خیریه به نفع نیازمندان شرکت کنید. از این طریق به دیگران کمک میکنید و لحظه های زیبای زندگی را به دیگران شریک میشوید. هشتم، به نکات مختلف دوست داشته‌تان سفر کنید. مسافرت در هنگام تعطیل ممکن است کمی بی‌نظم و پر از خرج و مرج باشد. کری میگوید خیلی از افراد موفق ترجیح میدهند به جای اینکه وقت، هزینه و انرژیشان را صرف مسافرت‌های طولانی کنند، به باغ خودشان یا طبیعت اطراف خودشان سر میزنند و در آنجا استراحت میکنند. به این شکل دردسر برنامه‌ریزی برای تعطیلات هم نخواهند داشت. از طرف روزهای آخری سفرتان خیلی سنگین می شود و استرسی بیشتر به موقع می تواند تمام لذت تعطیلات را خراب کند و خسته تر شوند. سفرهای زیادی خوبی هم هستند و به جای آنها سر بزنید که تا به حال نرفته اید. زود می توانید برگردید، با مکانهای طبیعی آشنا شوید و به برنامه ریزی زیادی هم احتیاج ندارید.
نهم، بیرون بروید و از طبیعت زیبای بهاری لذت ببرید و این را میگویند تعطیلی لذت بردن از طبیعت. تیلور میگوید تعطیلات زمانی خوبه برای بیرون رفتن و استفاده از هوای تازه است، مخصوصاً وقتی کلی هفته را خیلی سخت کار کرده اید و مشغول بودید. دهم، این بسیار مهم است که ورزش کنید. افراد موفق میدانند که ورزش چقدر برای سلامتی جسم و ذهنشان مهم است. پس تنبلی را کنار بگذارید، در برنامه‌ریزی برای تعطیلات ورزش را هم بگنجانید و به جای خوابیدن ورزش کنید. 11، کارهایی را که دوست می‌دارید انجام بدهید. تیلور میگوید تعطیلات زمانی خوبه برای رسیدن به کارهای مورد علاقه و تجدید خاطرات با گذشته‌تان است. می توانید به خرید بروید، با دوستانتان قرار بگذارید کتاب بخوانید، نقاشی کنید یا هر کار دیگری که دوست می‌دارید انجام بدهید. کارهایی که شما را خوشحال می‌کنند انجام بدهید. کارهایی را که در طول سال وقتی کافی برای انجام دادنشان ندارید. 12، به کار فکر نکنید. همین ما در زندگیمان مشکل داریم، ولی افراد موفق با فکر کردن به کارهای عقب مانده یا کمبودی‌های آینده خودشان را نگران نمی‌کنند. در عوض سعی می‌کنند از تعطیلاتشان لذت ببرند و استراحت کنند. 13، انرژیتان را بازیابی کنید. همین ما گاهی لازم است استراحت کنیم تا دوباره انرژی بگیریم. افراد موفق از تعطیلات استفاده می‌کنند تا سرزنده شوند و دوباره به حد اکثر توان و انرژیشان برسند. قطعاً آنها برنامه ریزی دارند و فعال هستند، اما خیالشان به ساعت خوابشان هم هست و از تعطیلاتشان برای استراحت کردن و انرژی گرفتن استفاده می‌کنند. 14، به آینده فکر کنید. تیلور میگوید خیلی از افراد موفق شب آخری تعطیلات به هفته پیش می آمده و هدفهایی که میخواهند به آنها برسند فکر میکنند، اما به خودشان استرس وارد نمی کنند. امیدواریم که توانسته باشیم در برنامه ریزی برای استراحت به شما کمک کرده باشیم تا از تعطیلاتتان به بهترین شکل ممکن استفاده کنید و سالی بسیار خوب پیشی رو داشته باشید. و شما برار توفیق و کشایش خواهیم. امیدواریم برنامه‌های ما را پیگیری میکنید. با مرکز خیرات بمانید.